حالتون چطوره؟ آبدیده هستم، مدرس و مترجم زبان رسمی فرانسه. خب همونطور که گفتم توی کامنت ها اگر شما پیشنهاد بگذارید و این پیشنهاد خوبی باشه حتما در موردش ویدیوهایی درست خواهم کرد. یکی از این پیشنهاد این بود که در واقع در مورد افعال و حروف اضافه اونها ویدیوهایی داشته باشین که بسیار بسیار پیشنهاد خوبی هستش، به خاطر اینکه اگر شما میخواهید زبان فرانسه تو خوب بشه، حالا چه گرامر چه در واقع مکالمتون، 50% کار به یادگیری افعال، صرف فعل اونها، اینکه یاد بگیریم فعل‌ها اگه حرف اضافه دارن چیا هستن و چجوری این فعل‌ها رو استفاده بکنیم. من قبلا یه ویدیوی در مورد فعل پرله در واقع درست کرده بودم که لینکش رو بالا میگذارم که میتونید ببینید اون ویدیو رو. امروز میخوام در مورد فعل apprendre صحبت کنم که به معنی یاد گرفتن و یاد دادن هستش. حتما با من همراه باشید. سلام مجدد. همونطور که گفتم میخوام در مورد فعل apprendre توی این ویدیو صحبت بکنم که چه کاربردها و چه معانی داره. چند تا مثل یاد بگیریم، چند تا در واقع جمله خیلی مهم، چند تا سیتاسیون یاد بگیریم، صرف فعلش رو یاد بگیریم. ببینید اگر شما میخواید مکالمتون خوب بشه باید فعل‌های خیلی زیادی باید باشید و یاد بگیرید که چجوری از اون فعل‌ها توی جملاتتون استفاده کنید. خب فعلی که امروز می‌خوایم کار بکنیم فعل apprendre هست. که وارد معانیش بشم میخوام که صرف در واقع هم در زمان حال و در زبان گذشته این رو صرف کنم براتون. شما سعی کنید که بعد از من تکرار بکنید. J'apprends, tu apprends, il apprend, nous apprenons, vous apprenez, ils apprennent. خب همونطور که دقت کردیم ما با نو، وو و ایل جمع یا ال جمع که استار آخرش حتما باید لیوزون داشته باشید. لیوزون اجباری است. لیوزون اگر نمیدونید چی هستش، این هستش که اگر یک کلمه در واقع آخرش حرف آخرش تلفظ نشه و کلمه بعدی با وایل شروع بشه، یعنی حروف استعداد، 5 تا حروف استعداد که حتما میدونید چی هست که یکیش ا هستش، باید شما لیوزون رو انجام بدید، بخصوص اگر در واقع در مورد ضمایر شخصی باشه. مثلا با نو ما خیلی سخته اگر بخوام بگیم نو اپخونو و اپخونه ایل اپخن، خیلی سخته. بنابراین برای اینکه راحت‌تر باشه تلفظ و بدونیم که داریم این فعل رو در واقع به صورت جمع داریم صرفش می‌کنیم، حتما باید لیوزون بگیم. پس nous apprenons, vous apprenez, ils apprennent, elles apprennent. اگر بخوام گذشته‌اش رو صرف کنم بدونید که apprendre با فعل avoir، فعل کمکی avoir صرف میشه. j'ai appris, tu as appris, il a appris, nous avons appris, vous avez appris, ils ont appris. حالا همین appris آخرش اس هستش. دقت کنید خیلی مهمه. اینو بعداً براتون توضیح خواهم داد. در مورد پارتیسیپاسیون هم توضیح خواهم داد. خب حالا خود apprendre به چه معنایی هست؟ apprendre در واقع زبان فرانسه در اصل معنی یاد گرفتنه، اما جالب بدونید که همین apprendre به معنی یاد دادن هم هستش. یعنی اگر شما بگید که j'apprends le français میتونه دو تا معنی داشته باشه. البته بیشتر به معنی یاد گرفتن. وقتی من میگم j'apprends le français یعنی که من دارم فرانسه یاد میگیرم. یه نکته هم بگم گرامری، این که زبان فرانسه ما حال استمراری نداریم. یعنی حال استمراری یعنی چی؟ یعنی دارم یاد میگیرم. وقتی من میگم j'apprends le français یعنی فرانسه یاد میگیرم یا فرانسه دارم یاد میگیرم، یعنی هر دوتاش رو معنی میده. ما حال استمراری فرانسه رو با همون présent میگیم در واقع. پس j'apprends le français دارم در واقع زبان فرانسه یاد میگیرم. حالا اگه من بگم که j'apprends le français à mes élèves، یعنی از حرف اضافه ا استفاده کنم، یعنی که من دارم به شاگردام زبان فرانسه یاد میدم. پس شما یه بار یه apprendre quelque chose دارید، یه چیزی رو یاد گرفتن، اما apprendre quelque chose à quelqu'un یعنی چیزی رو به کسی یاد دادن میشه دیگه. اینجا به معنی enseigner هستش. j'apprends le français à mes élèves یعنی من به شاگردام زبان فرانسه یاد میدم. گاهی من میگم که apprendre à quelqu'un à faire quelque chose. کلا بعد از apprendre اگر شما بخواید فعلی بیارید بعد حرف اضافه ا رو بگذارید. حالا من میتونم بگم که j'apprends à mes élèves à parler français. j'apprends à mes élèves à parler français یعنی من به شاگردان یاد میدم که فرانسه صحبت کنن. پس اینجا دو تا ما حرف اضافه ا داشتیم. پس apprendre à quelqu'un à faire quelque chose. اما ما apprendre de quelqu'un à faire quelque chose هم داریم. یعنی اینکه یه مثال میزنم، میگم
j'apprends de mon professeur à parler français. j'apprends de mon professeur à parler français. یعنی من از معلمم یاد میگیرم که فرانسه حرف میزنم. در هر حال شما اگر بعد از apprendre بخواید فعل بیاری که بعد از صورت مصدر باشه حتما حرف اضافه ا رو میگذارید. در مورد parler français وقتی شما یک زبانی میخواید صحبت بکنید به چند حالت میتونید بگید. مثلا میتونید بگید که parler français. مثلا شما میتونید بگید که je parle français یعنی من فرانسه حرف میزنم. من میتونم بگم je parle le français یعنی که باز یعنی فرانسه حرف میزنم. je parle en français یعنی از حرف اضافه آن استفاده میکنم، یعنی باز یعنی به زبان فرانسه حرف میزنم. یا حتی je parle en langue française. پس این 4 تا حالت شما زبان رو میتونید بگید. je parle français, je parle le français, je parle en français, je parle en langue française. خب این از فعل apprendre. یه بار دیگه مرور میکنیم. apprendre quelque chose چیزی رو یاد گرفتن. apprendre quelque chose à quelqu'un یعنی چیزی رو به کسی یاد دادن. apprendre à quelqu'un à faire quelque chose یعنی به کسی یاد بده که فلان کار رو انجام بده. apprendre de quelqu'un à faire quelque chose یعنی از کسی چیزی رو یاد بگیری برای انجام یک کاری. همونطور مثال آخری که گفتم یعنی که من از معلمم یاد میگیرم که فرانسه حرف بزنم. خب این از فعل apprendre. حالا چند تا جمله میتونیم با همین فعل apprendre در واقع بزنیم. مثلا میگیم که il est indispensable d'apprendre une langue étrangère. il est indispensable. indispensable به جای nécessaire میتونیم از صفت indispensable استفاده کنیم. il est indispensable d'apprendre une langue étrangère. یک زبان خارجی یاد گرفتن ضروریه، لازمه. حالا اگر من بعد از il est indispensable de بگم il est indispensable que، این نکته گرامی رو اینجا بگم. اینجا دیگه بعد از این که من بعد از بچه سوبژانکتیو یا التزامی هم در واقع استفاده کنم که بعداً ویدیوهای مفصل در مورد این زمان و این بچه ها در واقع خواهم گذاشت. خب چجوری میشه؟ بعد میگم il est indispensable que nous apprenions une langue étrangère. خب بعد از که دیگه شما حتما باید ضمیر بگذارید. حالا هر ضمیر، مثلا من اینجا نو استفاده کردم ولی بعد سوبژانکتیو nous apprenions این میشه بچه التزامی. چرا التزامی شد؟ فقط اینو پرانتزی یاد بگیرید که بعد از ساختار در واقع غیر شخصی ایله به علاوه صفت به علاوه که شما معمولاً باید از بچه التزامی استفاده کنید. پس il est indispensable d'apprendre une langue étrangère اما il est indispensable que nous apprenions une langue étrangère. یه وقتایی مثلا یه مثل میگیم که ça vous apprendra. یه اصطلاحه ça vous apprendra یعنی این ماجرا، این اتفاق، هر چی که هست به تو یاد خواهد داد. یعنی چی؟ یعنی این شکست برای تو یک درس خواهد شد. دیدین وقتی یه نفر یه شکستی میخوره، یه ناکامی رو بهش میرسه، میگیم ça vous apprendra یا ça t'apprendra اگه با تو بخوایم بگیم. یعنی که cet échec te servira de leçon. cet échec یعنی این شکست، te servira یعنی که به درد تو میخوره، de leçon به عنوان درس. یعنی چی؟ یعنی این شکست برای تو یک درس خواهد بود. یا مثلا شنیدید که میگن enseigner c'est apprendre deux fois. enseigner c'est apprendre deux fois. enseigner یعنی درس دادن. درس دادن یعنی دوباره یاد گرفتن. یه وقتایی شما به عنوان یک زبان آموز یک زبانی رو یاد میگیرید، یه وقتایی به عنوان مدرس یاد میگیرید. اگه به عنوان مدرس یاد میگیرید دوباره یاد بگیرید. یعنی شما هم باید یاد بگیرید، هم یاد بگیرید که اون رو درس بدید. یعنی باید کامل یاد بگیرید، بی‌نقص یاد بگیرید که بتونید اون رو در واقع درس بدید. خب یه جمله دیگه هم آخرش بگم، بعد چند تا جمله میخوام به شما بگم که تو قسمت بعدی که فارسیش رو میگم که شما فرانسهش رو در واقع برای من بگید ببینید که چقدر فرانسهش رو درست گفتید. مثلا میتونیم بگیم که on n'apprend pas le français du jour au lendemain. این جمله هم خیلی قشنگه، گفتم که حیف بهتون نگم. on n'apprend pas le français du jour au lendemain. یعنی که ما زبان فرانسه رو یک شبه یاد نمیگیریم. du jour au lendemain. خب تو قسمت بعدی من چند تا جمله فارسی به شما بگم، میخوام که این دو فرانسهش رو بگید. آخر ویدیو فرانسه ها رو براتون میگذارم. خب حالا من 4 تا جمله به شما میگم، فارسیش رو در واقع میگم، میخوام ببینم که فرانسهش رو چجوری میگید. آخر ویدیو فرانسهش رو میذارم، شما مقایسه کنید ببینید که آیا درست گفتید یا آیا اشتباه گفتید. خب جمله اول این هستش: 'Je suis indispensable d'apprendre une langue étrangère. Je suis indispensable d'apprendre une langue étrangère. Je suis indispensable d'apprendre une langue étrangère.
من وقتی سفر میکنم چیزهای زیادی یاد میگیرم. من وقتی سفر میکنم چیزهای زیادی یاد میگیرم. جمله دوم، ما حداقل باید یک زبان خارجی یاد بگیریم. ما حداقل باید یک زبان خارجی یاد بگیریم. جمله سوم، من پیانو زدن رو در سن 10 سالگی یاد گرفتم. من پیانو زدن رو در سن 10 سالگی یاد گرفتم. من امروز یک فعل جدید یاد گرفتم. من امروز یک فعل جدید یاد گرفتم. خب امیدوارم که از ویدیو امروز خوشتون اومده باشه. حتما در واقع این کانال رو به دوستانتون معرفی بکنید تا اونها هم بتونن استفاده بکنن. لایک و کامنت هم لطفا فراموش نشه. آوا علف خوشم ویدیو.